درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغال‌رخت قسمت 102 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. نیلای به مری میگه من به تو اعتماد کردم، بچم و شوهرم رو سپردم. تو مصیبتی هستی که تو این خونه سقوط کردی. برو بیرون. مری عصبانی میشه و میگه از اتاقم بریم بیرون و مصطفی میگه کنترل منو کجا گذاشتین؟ ایشیل نیلای آروم میکنه و میگه تو فعلا چیزی نگو، چون الان بخوای حرف بزنی مقصر میشی. به موقعش مریو از اینجا بیرون میکنیم. دعا میره مریو آروم میکنه و مری یادش میاد که ایشیل بهش گفته بوده برو حموم. هرچی به دعا میگه که کار ایشیله دعا قبول نمیکنه و مری میگه من فعلا میرم خونه مامان سینا تا ببینم چی میشه. میره با آلف خداحافظی میکنه. نیلای همه چی رو برای مادرش تعریف میکنه و سوتاپم میگه تو هیچ کاری نداشته باش. من شب میام اونجا و تکلیف تو رو روشن میکنم. با بزرگترشون کار دارم. مری چمدوناشو بسته و با ناراحتی داره به ایشیل نگاه میکنه و دعا میگه خیلی وقت بود که به مری پیله کرده بود نیلای. مری میگه ما رابطمون رو درست کرده بودیم. نمیدونم کی مشت اونده. از دعا خداحافظی میکنه و میره. نور سما میاد و میگه چی شده؟ مریو صدا کردم با چمدوناش داشت سوار تاکسی میشد و رفت. جریان رو براش تعریف میکنن و نور سما میره پیش نیلای و جریان از زبون اونم میشنوه و بعدش هم میره پیش مصطفی و بهش میگه چه اتفاقی افتاده بوده. مصطفی میگه هر کی میخواد هر کاری بکنه، هر فکری هم میخوان بکنن. من دنبال کنترلم میگشتم. خسته شدم انقدر به دیگران فکر کردم. مری میره خونه آذرخش رو میگه من آلف رو مثل بچه خودم دوست داشتم و بدون توقع یه آفرینی بزرگش کردم و ازش نگهداری کردم. ولی از وقتی که ایشیل اومد اوضاع توی اون خونه خیلی تغییر کرد و من سر اون میز وقتی مینشستم انگار که یه آدم اضافی بودم. سرماز خانم میگه خب چرا این چیزا رو زودتر بهمون نگفتی؟ آذرخش میگه اگر ما اینو میدونستیم نمیذاشتیم تو اون احساسا رو داشته باشی. مری میگه آخه شماها که انقدر خودتون گرفتار بودین و من چی بیام بگم. بعدش هم جریان و اسکان رو نتونستم توی فکرم سر و سامون بدم. الان میرم شهر خودم ازمیر و اونجا به آسایش میرسم. سلماز خانوم به خاطر کارایی که مری کرده ازش تشکر میکنه. عبدالله خان اومده خونه و جریان رو براش تعریف کردن و به نیلای میگه مری که رفته تو هم موضوع رو کش نده. مصطفی هم تحت تاثیر داروها بوده. نیلای میگه تا جایی که میدونم اینایی که دارو میخورن انقدر بنده شهوتشون نمیشن. نور سما دعواش میکنه و ایشیل میگه مصطفی رو راحت بذارین. اونم الان فکرش کار نمیکنه. ولی مری هم عجیب غریبه ها، ساکشو میبنده و میره. دعا با تعجب نگاهش میکنه و نور سما به ایشیل میگه چرا اینقدر نگران داداشم هستی و میری از نیلای میپرسی و بهش دنده میدی؟ نیلای میگه خب عادیه، وقتی مصطفی رو ندیده اومده از من پرسیده. عبدالله خان میگه نور سما اینقدر همه چیز رو به ایشیل ربط نده. بریم سر میز شام. فاتح میره مصطفی رو صدا میکنه و اونم میگه من برای شام نمیام. عبدالله خان میگه ولش کنین. اینقدر برای همه چیز صداش کردیم، گشنش بشه خودش غذا میخوره. ایشیل میگه نمیشه که بچه رو ول کرد. من غذاشو آماده میکنم و میگم حیات ببره. نور سما میگه حیات خودش آماده میکنه میبره. نیازی به این همه شعاف تو نیست. دعا میگه حالا آلف رو باید چیکار کنیم؟ ایشیل میگه اون بچه است. مریو نمیشناسه که من خودم ازش نگهداری میکنم. نیلای از فراز میپرسه و نور سما میگه ما با هم مشکلی نداریم. بابا لطفاً همسر منو صدا نکن که بخوای راجع به ما صحبت کنی. عبدالله خان میگه هر کاری میخوای بکنی بکن نور سما، اما 3 روز دیگه نیای بگی میخوام طلاق بگیرم. نور سما از سر میز بلند میشه و ایشیل میگه والا قلب پنبه خانم تو این خونه خیلی خوب دووم آورده بوده. من که 2 روزه دارم پیر میشم. عبدالله خان و فاتح چپ چپ نگاهش میکنن و ایشیل عذرخواهی میکنه. آسوده و گوکان برای فراز جشن تولد میگیرن و آسوده انگشتر میراثشون رو به فراز میده و میگه این از پدر بزرگت به ارث رسیده. من قولش رو بهت داده بودم. اینو بده به زن تو، باهاش آشتی کن و از رابطت مراقبت کن. سوتاب بعد از شام میاد دیدن خانواده عبدالله خان و میگه دختر من شوهرش مریض شد، چشمش هیچ مرد دیگه ای رو ندید. بچهش مریض شد، خودش برد بیمارستان. جوابش اینه؟ برای فاتح ویلا خریدین که باهاش به دخترم پوز دادن. فاتح میگه یعنی چی؟ من اون خونه رو خودم خریدم.
اصلا ربطی به این موضوع نداره. سوتاب میگه خب الان مصطفی کجاست؟ صداش کنین بیاد دست مادر زنشو ببوسه دیگه. یا اینکه میخواین من برم پیشش. دیوونه ببینه آروم میشه. نیلای میگه ولکن مامان، به زور اسلحه که نمیخوام کسی دوستم داشته باشه. عبدالله خان میگه نیلای دختر ماه. درسته دوران سختی رو داریم پشت سر میذاریم، ولی شما نگران نباشین. تا زمانی که نیلای و نوام توی این خونه زندگی میکنن تا آخر عمر تحت حمایت من هستن. موضوع مریم که دیگه بسته شد که انگار خوب نشناختیمش. نمیخوام کسی دیگه ای راجع به این مسئله صحبت کنه. عمر موقع شام میاد خونه آذرخشینا و از جریان مری مطلع میشه و به مری میگه داداشم چی گفت؟ اصلا بهت زنگ نزد؟ مری میگه نه هیچی نگفت. زنگم نزد. اون از ایشیل میپرسه. این روزا خیلی عوض شده. شما نگران نباشین. من میرم ازمیر و اونجا سبزیای تازه و چاقاله و اینجور چیزا براتون میفرستم. آذرخش هوس ترشی چاقاله میکنه و عمر میره بیرون برای پیدا کردنش. دعا زنگ میزنه به مری و بهش میگه ببخشی که نتونستم اینجا ازت دفاع بکنم و خیلی چیزای بدی رو اینجا تجربه کردی. مری میگه اصلا نگران من نباش. تاریخ انقضای یه چیزایی تو اون خونه سر رسیده. حال آلف چطوره؟ به جای من ازش مراقبت کنی. دعا میگه حالش خوبه ولی دلش برای تو تنگ میشه. فردا میارمش که ببینتت. مری میگه نه من فردا پرواز دارم و نمیخوام باهاش خداحافظی کنم. عمر به مغازه‌ای که کایهان آدرسش رو داده بوده میره و مغازه‌دار میگه آخرین قوطی رو فرستادم به رستوران سیرابی فروشی. برو بگو اوستای یاشار فرستادته. عمر میره به سیرابی فروشی و اونا میگن ما زیاد نداریم. ولی حالا که شما میخواین این قوطی رو میدیم به شما. نیلای میره توی اتاق مصطفی و مصطفی در حال دیدن کارکرد اسلحه است که سریع گوشیشو قایم میکنه. نیلای فکر میکنه که داره فیلم‌های مستهجن میبینه و بهش میگه حالا داری فیلم‌های مستهجن نگاه میکنی؟ از وقتی مادرت مرد اخلاق تغییر کرد و تو ضعیف هستی. حیف اون روزایی که ازت دفاع کردم. مصطفی بعد از رفتن نیلای میگه من ضعیف نیستم. حالا همتون میبینی. ایشیل که میبینه نیلای رخت خوابشو برداشته بره جای دیگه بخوابه بهش میگه به خاطر مری این کارو نکن. درسته اون دوست چندین سالمه ولی تو هم زندگی تو به هم نزن. به نظرم که مصطفی تقصیری نداشته. نورسما میبینتشون و نیلای یه لحظه میترسه. نورسما میره تو اتاقش و میگه نیلای احمق توی دریا افتاده داره ما رو بغل میکنه. بعدم به فراز زنگ میزنه و فراز فکر میکنه که میخواد تولدش رو تبریک بگه ولی وقتی میبینه که داره از رفتن مری و اتفاقات خونه حرف میزنه عصبانی میشه و میگه موضوع اصلی اینه که من و تو باید توی یه خونه باشیم. اینا هیچ کدومشون به تو مربوط نیست. با عصبانیت گوشی رو قطع میکنه و میگه میخوام بخوابم. عمر ترشی رو برای آذرخش آورده و آذرخش داره با اشتها میخوره و عمر میگه این روزای آخریه که ما جدا از هم زندگی میکنیم. سر میز صبحونه خونه عبدالله خان دعا میگه امروز مری پرواز داره و من میخوام آلو رو ببرم برای خداحافظی. گرچه که اون گفته بود نیار. نیلای میگه بابا اجازه نده بچه رو ببره. عبدالله خان میگه نیازی نیست دخترم بچه خونه بمونه. دعا ناراحت میشه و میگه پس من برم و فاتح هم میره که برسونتش. بعد از رفتنشون ایشیل میگه من نمیخواستم حرف بزنم ولی به نظرم نیلای درست میگه. بچه رو نباید با خودش میبرد. نورسما میگه چرا تو روی دعا نخواستی این حرفو بزنی؟ چون که نخواستی دعا رو از دست بدی؟ عبدالله خان میگه من برم تا شماها شروع نکردین و نیلای میگه بابا میشه با هم دیگه صحبت کنیم؟ قرار میشه نیلای 2 قهوه ببره توی اتاق کار و ذوالفقار وقتی میفهمه که میخواد با عبدالله خان صحبت کنه بهش هشدار میده که مثل پنبه خانم نشی. آسوده از فراز میپرسه دیشب با زن جشن گرفتین؟ فراز میگه نه زن من با کلی چیز سر کله میزنه طبیعیه که یادش بره. نیلای توی اتاق کار با پدرشوهرش صحبت میکنه و میگه من به مصطفی همش خدمت میکنم ولی انگار که اون قسم خورده که نابودم کنه. سر ماجرای میری صبرم لبریز شد. مصطفی چه خوب بشه چه نشه از این لحظه به بعد باید به فکر من و پسرم باشین شما. این همه سال این همه بلا سرم اومد یه نهال کاشتم ندارم. روک و راست حرف میزنم. ازتون خونه میخوام. فکر کنین که این یه بیمه عمره. عبدالله خان میگه تو بیمه عمرت من هستم نیلای. تا وقتی که من زنده هستم به چیزی نیاز ندارین.
نیلای میگه دیگه مرگ و زندگی معلوم نیستش که. عبدالله خان میگه باشه من بهش فکر میکنم و نیلای وقتی میره بیرون میبینه ایشیل بیرون وایستاده و میرش میگه تو هم فالگوش وای میستی؟ ایشیل میگه ناخواسته حرفاتونو شنیدم. به نظرم که حقت خونه داشته باشی. منم تو این موضوع ازت حمایت میکنم. بعدم میره تو اتاق عبدالله خان و ازش میپرسه نیلای چی میخواست. وقتی اون میگه که خونه میخواست، ایشیل میگه خب اونم داره پسرتو تحمل میکنه. حالا اونم که یه بیلای آنچنانی نمیخواد. یکی از اون خونه هایی که اجاره دادین رو بهش بدین. اینجوری هم دلشو به دست میارین، هم که اذیتت نمیکنه. دعا میاد خونه مادرش رو وقتی که میفهمن نذاشتن آلو رو بیاره خیلی ناراحت میشن. مری از همه خداحافظی میکنه و میره. بعد از رفتنش سلماز خانوم به آذرخش میگه برو با آقا عبدالله صحبت کن. مریو فرستادن و دنبالش هم نیومدن. باید بفهمیم که چه قصدی دارن. کایهان میاد به هالوک میگه کلیپای سوتاب قبول نشد و هالوک هم خوشحال میشه و میگه این به کار من میاد. اصلا دوست نداشتم که بخواد آواز بخونه. نورسما به فراز زنگ میزنه و میگه بیا با هم دیگه ناهار بخوریم. فراز هم خوشحال میشه و فکر میکنه که نورسما به خاطر تولدش میخواد ببینتش و به مادرش میگه من برم خونه و انگشتر رو بردارم و بعدم برم دیدن نورسما. آسوده میگه اینطوری نمیشه. میره دفتر عبدالله خان و سعی میکنه باهاش راجع به شرایط بچه‌هاشون صحبت کنه، ولی اون جوابی رو که میخواد از عبدالله خان نمیگیره و تو راه رو عمر رو میبینه و جریان رو براش تعریف میکنه. عمر میگه من خیلی وقتی که با فراز صحبت نکردم. تو کوتاه‌ترین زمان مناسب حلش میکنم. وقتی که برمیگرده خونه، ایشیل بهش میگه امیدوارم میری از ما ناراحت نشده باشه. والا که حق داره. من به عبدالله خان گفتم این زن از بچت نگهداری کرده. اینطوری که نمیشه. میگه بی خیال عزیزم، بعد از این لحظه نمیشه کاری کرد. تو هم آرامشتو به هم نزن. ایشیل به میگه من میخوام برم خرید و تو هم با من بیا و هر چی که میخوای من برات میخرم. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. آذرخش میاد دفتر عمر رو بهش میگه اومدم اینجا برم با عبدالله خان صحبت کنم. میره تو دفتر عبدالله خان و بهش میگه میدونین که امروز مری به ازمیر برگشت. عبدالله خان میگه آذرخش خانم باور کنین رفتن مری از خونه به نفع همه شد. آذرخش میگه من نمیخوام شما رو قانع کنم، نمیخوام وارد جزئیات بشم. به خاطر آلف و جمره اومدم. خیال من اصلاً راحت نیست بابت نوام و خواهرزادم. انگار شما یادتون رفته مری چرا تو اون خونه بود. مشکلات خونه شما هم که تمومی نداره. ببخشید مشکلات روحی روانی مصطفی هم هست. عبدالله خان میگه ما مشکلات زیادی داشتیم درسته ولی دیگه تموم شده. زنم هم درک بالایی داره. توی مراقبت از آلف هم کمک میکنه. آذرخش میگه من ایشیلو میشناسم. اون یکی از دوستای قدیمی منه. آدمی نیست که 24 ساعته بتونه از یه بچه مراقبت کنه. آلیف هم یادگار خواهر خدا بیامرزمه. مامانم به خاطر اون آلزایمر گرفته. نمیخوام تو کارتون دخالت کنم ولی میتونم حق اظهار نظر داشته باشم. به نظر من حیات رو به عنوان پرستار آلیف در نظر بگیرین چون که به اون خیلی عادت کرده. یکی دیگر رو برای کارهای آشپزخونه استخدام کنین. عبدالله خان میپذیره و میگه خوبه که با یه راه حل اینجا اومدین. نورسما و فراز سر میز نشستن و نورسما باز دائم داره از احوالات خونه و اینکه چرا میری رفت و حس شیشمم چی میگه صحبت میکنه. فراز میگه اومدی اینجا راجع به اینجور چیزا صحبت کنی؟ هیچ کدوم اینا دیگه برام مهم نیست. من به خاطر اینکه یه ساعت باهات بیرون غذا بخورم مثل بچه‌ها شادی کردم. ولی زنم اومده توی روز تولدم از اتفاقات توی خونه صحبت میکنه. یکم انصاف داشته باش. نورسما که متوجه قضیه میشه میگه فکر میکنم به خاطر اینکه 2 تاریخ تولد داری یادم رفته. فراز میگه ناراحت نشو ولی اینو بدون. با عجله و ناراحتی صورت حسابو میگیره و میرن. سوتاب نشسته داره کامنت های منفی رو میخونه که نیلای بهش زنگ میزنه و بهش میگه که از عبدالله خان خونه خواسته. بعدم میره تو اتاق مصطفی بهش میگه چرا به من سر نمیزنین؟ اصلا نمیگین من اینجا چیزی میخوام. حداقل بگو ذوالفقار بیاد. نیلای میگه خودت پا داری. مصطفی دیگه با اون نیلای سابق هم طرف نیستی. مصطفی به ذوالفقار زنگ میزنه و میگه یه سری به من بزنین شاید یه چیزی احتیاج داشته باشم.
برای همین پول میگیری. دعا و ایشیل رفتن خرید میکنن که فاتح به دعا زنگ میزنه و دعا میگه با ایشیل اومدیم خرید ولی نگران نباش، من زیاد چیزی نمیخرم. فاتح میگه این چه حرفیه؟ مگه من اینو گفتم؟ فقط اندازه خرید کن. توی خونه میبینمت. سلماز خانم به دعا زنگ میزنه و دعا میگه باشه، من با فاتح میام، نگران نباشی. آذرخش برمیگرده خونه و میبینه سبیلای مادرش نیستن و نگران میشه و عمر میگه نگران نباش، داره اتفاقات خوبی میفته. با من آماده شو که یه جایی میخوایم بریم. عبدالله خان شب تو خونه جریان صحبت‌های آذرخش رو عنوان میکنه و نورسما میگه درسته، حق با آذرخش خانومه. من یه عده زیادی تو منطقه فاتح میشناسم که به کار نیاز دارن. از اونا یه نفر رو برای آشپزخونه استخدام میکنم. ایشیل میگه نه عزیزم، از اونجا نمیشه کسی رو استخدام کرد. من خودم یه اکیپ برای آشپزخونه میارم. نورسما میگه نه، سبک زندگی تو با ما فرق میکنه. نیلای میگه آخه آبجی جون یه نگاه به دور و اطراف بنداز، چی مثل سابقه؟ عبدالله خان میگه هر کاری دوست دارین بکنین، اما این موضوع پرستار رو تبدیل به مشکل نکنین. ایشیل میگه من میخوام یه اکیپ خوب بیارم، البته اگر نورسما جون با این نظر مشکل نداشته باشه. نورسما میگه من از منطقه فاتح. عبدالله خان میگه کافیه دیگه، دخالت نکن. ایشیل خانم خونه است، تموم شد، اینو قبول بکن. ایشیل میگه عزیزم ما یه راه حلی پیدا میکنیم، خودتو ناراحت نکن. عبدالله خان میگه نورسما این رفتارت باعث ناراحتی همه است. یه سر و سامونی به اخلاقت بده. شوهرت، آسوده خانم همه دارن میرنجن. نورسما میگه احتمالاً آسوده خانم اومده پشت سرم غیبت کرده. عبدالله خان میگه اون چجوری ساکت بمونه؟ یه نگاهی به رفتار و وضعیتت بنداز. هر چی بشه دعوا را میندازی. تو کار همه دخالت میکنی. ببین ایشیل زن منه، فهمیدی؟ باهاشم خیلی خوشبختم. بالاخره بعد از 30 سال با کسی آشنا شدم که درکم میکنه و باعث آرامشم میشه. نورسما میخواد از جاش بلند بشه که دوباره عبدالله خان دعواش میکنه و میگه باید گوش بدی. شوهرت رفته، تو اینجا موندی. قرار نیست که از خونه بیرونت کنم، ولی اگر میخوای بمونی باید احترام بذاری. تموم شد و رفت. نورسما میگه من بیشترین احترامو میذارم. بیشتر از این حد نمیتونم. اینجا خونه مادرم هست. کسی نمیتونه منو از این خونه بیرون کنه. بلند میشه و با بغض میره. عمر آذرخش رو میاره به خونه خودش و براش جشن گرفتن و سلماز خانومم میگه منم بغچم رو جمع کردم و اومدم اینجا و سویلایم اومده اینجا و دیگه قراره همه با هم اینجا زندگی کنیم. عاقد هم میاد و عمر و آذرخش با هم ازدواج میکنن. نیلای میره با نورسما صحبت کنه که ایشیل گوش وای میسته. نیلای میگه آبجی جون خیلی داری موضوع رو کش میدی. فرازم اینجوری باشه کم میاره. نورسما میگه همین الانشم رابطمون شکرابه. تو هم خیلی حرف میزنی. فکر کردی که نمیدونم رابطتو با ایشیل خوب کردی؟ نیلای میگه آبجی من فقط دلم میخواد که آرامش داشته باشم. ایشیل به آسوده زنگ میزنه و بهش میگه فردا بیاین اینجا یه قهوه بخوریم و گپ بزنیم. فرازم میگه من برم یه خورده با دوستان بیرون خوش بگذرونم. نورسما میره تو اتاق مصطفی و یکم با هم صحبت میکنن و میارتش سر میز شام. عبدالله خان از اینکه مصطفی هم اومده سر میز خوشحال و میگه برای هر دوتون یه خبر خیلی خوبی دارم. مستاجر خونه کانلیجا آخر ماه قراره اونجا رو تخلیه کنه. اون خونه رو میدم به نیلای. یعنی مال هر دوتونه. نیلای دستبوسی میکنه و مصطفی میپرسه چی شد بابا این کارو کردی؟ عبدالله خان میگه چون که نیلای حقشه. نورسما میگه درسته، حق و سکوت میدی آره؟ ایشیل میگه نورسما چرا حسادت میکنی؟ همه میدونیم این دختر تو این خونه چی کشیده. همش یه خونه است دیگه، به اونم راضی نیستی؟ نیلای میگه آبجی واقعا که به جای اینکه خوشحال بشی اینو میگی؟ مصطفی تشکر میکنه. نورسما میگه ایشیل خانم عالیه، یکی یکی داری همه رو از خونه دک میکنی. ایشیل میگه برعکس هیچکیو نمیخوام بره، همگی با آرامش زندگی کنیم. مصطفی میخنده و میگه هیچکی هم دلش نمیخواد بره. سلماز خانم میگه شما به خاطر من یه روز خوش نداشتین. منم همش لجبازی کردم و پافشاری کردم که خونه خودمو میخوام. الان میفهمم که خونه من پیش شما هاست. متقان موزیک میذاره و همه با هم میرقصن. سوتاب از اینکه کارش نگرفته ناراحته و میگه باید برام تبلیغات کنی. هالوک میگه من میخوام تو از ترانه خوندن دست برداری و خانم خونه بشی. بعدم بهش پیشنهاد ازدواج میده.
ایشیل میره به حیاط میگه از این به بعد تو حواست به آلو باشه. در مورد کارهای آشپزخونه‌ام یه اکیپ خبر میکنم که بیان. نورسما زنگ میزنه به فراز و بهش دسترسی پیدا نمیکنه و به آسوده زنگ میزنه. اونم میگه فراز رفته با دوستاش تولدش رو جشن بگیره چون که نتونست با همسرش جشن بگیره. لطفاً انقدر بهش زنگ نزن و بذار راحت باشه. صبح ایشیل و عبدالله خان میگه امروز یه اکیپ میارم اینجا و به کرای هم زنگ میزنه و میگه کارایی که دیروز بهت سپردم چی شد؟ تو هم باید بیای بالا سرشون باشی. هم بر دست خودمی هم با یه پیش پرداخت عالی شروع به کار میکنی. نورسما به فراز زنگ میزنه و از خواب بیدارش میکنه و میگه به خودت بیا. دیشب تا صبح هی بهت زنگ زدم ولی جوابمو ندادی. کجا بودی؟ میخوای اینطوری منو مجازات کنی؟ فراز میگه شاید دیگه دست از مجازات کردن خودم برداشتم. یه بارم اینجوری فکر کن. با دوستان بیرون بودم. سر صبحونه دعا خبر ازدواج مادرش رو میده و نورسما میگه معلومه که اشک و خون نتونسته جلوی عمومو بگیره. هنوز متخان توی تختشه. چه عجله‌ای داشتن. فاتحه میگه آبجی متخان کاملا خوبه. حتی با سلماز خانم کارا رو انجام دادن. همه خوشحالن. تو هم سعی کن یکم خوشحال باشی. داداشم هم نسبت به گذشته بهتره. دیگه چی میخوای؟ نیلای میگه آبجی جون فاتح حق داره. ببین همه چیز داره رو به راه میشه. عبدالله خان میگه نورسما یاد بگیر نیمه پر لیوانو ببین. نورسما به نیلای میپره که فکر کنم یه خونه برای شما کافی بوده. فاتح و دعا از این خبر خوشحال نمیشن و جا میخورن ولی به روی خودشون نمیارن. مصطفی میگه خیر باشه فاتح مشکلی هست؟ وقتی شما از ویلا لذت میبردین ما چیزی میگفتیم؟ فاتح میگه نه مشکلی نیست به خوشی توش زندگی کنید ولی من دلیلش رو نفهمیدم. نیلای میگه فاتح جون میتونیم بگیم یه پاداش کوچیک برای چیزایی که کشیدمه. دعا میگه اگر اونجوریه باید کل کانجیلا رو به من بدن. عمر آذرخش آورده قایق سواری. ایشیل کرایو میاره و میگه اینجا سالن پذیرایی مونه. دخترا رو هم که میشناسی. از این به بعد کرای رئیس اکیپ آشپزخونه میشه. نورسما میگه البته تا وقتی که من یه خدمتکار مناسب برای آشپزخونه پیدا کنم تو فعلا با این تیمت که ادای اشرافی‌ها رو در میارن خوش باش. ایشیل بهش میگه نورسما از شرارت خودت رو نابود کردی. چیزی هم به دست نمیاری. یا دردسر درست میکنی یا دنبال دردسر درست کردنی. وقتی که نیلای و دعا طرف نورسما رو نمیگیرن ناراحت میشه و دعا میگه نورسما به نظرم تو نمیتونی درست فکر کنی. چطوره بری پیش روانپزشک؟ ایشیل میگه ای والا داروهاتو بخور و آروم شو. یکم سروتونین آزاد کن. اگه نمیخوری بگو ما شروع به خوردنش کنیم. عمر آذرخش رو برده به یه رستوران دریایی و صاحب رستوران براشون ویولون میزنه. ایشیل داره با اکیپ آشپزخونه سر کله میزنه که ذوالفقار میاد و از لباسای ذوالفقار ایراد میگیره که مگه توی قهوه خونه داری کار میکنی؟ یه سر و سامونی به خودت بده. آسوده توی پذیرایی منتظرش و میاد بهش خوش آمد میگه و شروع میکنن به صحبت کردن. نورسما هم داره صحبتشون رو میشنوه. ایشیل میگه فکر میکنم در حق فراز بی‌انصافی شده. نورسما هم باید هر چه زودتر با شوهرش زیر یه سقف زندگی کنه و ما داریم در این مورد کوتاهی میکنیم. آسوده میگه من در این مورد با عروس و پسرم حرف زدم. با عبدالله خانم حرف زدم. دیگه تصمیم با خودشونه. به نظرم تو نگران زندگی مشترک خودت هستی. نورسمای دردسرساز هر روز باهات کلنجار میره. میگی برگرده پیش فراز تا از شرش خلاص بشی. نورسما میاد جلو میگه چطور میتونین انقدر بی‌پروا راجع به زندگی و ازدواج من تو خونه خود من حرف بزنی؟ شماها کی هستین؟ آسوده میگه نورسما یه لحظه بشین و گوش کن. نورسما میگه من نمیشینم. شما هم بلند شین برین خونتون و من میام اونجا و مفصل با هم صحبت میکنیم. ایشیل تو هم صدات رو ببر. آسوده به نورسما میگه ببینیم فراز کی چهره واقعی تو رو میبینه. بعد از رفتن آسوده نورسما و ایشیل با هم دعواشون میشه و ایشیل بهش میگه تو فراری دهنده شوهر هستی. تنها دلیل بدبختی خودت هستی. هیچ کس نمیتونه تو رو تحمل کنه و تحملم نکردن. نورسما میگه خب چی از این بهتر؟ میمونم بر دل خودت. ببینیم اول کدوممون تسلیم میشه. ایشیل خانم. سوتاپ و هالوک میرن دستبوسی مادر هالوک و بهش میگن که ما میخوایم ازدواج کنیم. مادر هالوک میگه من نمیذارم این زن دستمو ببوسه و نمیذارم ازدواج کنی. اگر این کارو بکنین حقمو حلالت نمیکنم.
فراز زنگ میزنه به نورسما و میگه تو مادر منو از خونه بیرون کردی؟ این رفتارا چیه؟ چرا داری داد میزنی هی؟ نورسما میگه تو میدونی من توی این خونه چی میکشم؟ شبا میری خوشگذرونی و روزا حساب کارای مادر تو از من پس میگیری؟ اومده اینجا نشسته پشت سر من غیبت کرده. چیه؟ تو دلت برای زندگی قبلی تنگ شده؟ از من خسته شدی؟ فراز شروع میکنه به داد و بیداد کردن و میگه نمیتونی اینطوری به من بگی که من برای زندگی قبلیم دلم تنگ شده. دیگه خسته شدم از این وضعیت. میام دستتو میگیرم و میریم با هم توی خونه خودمون زندگی میکنیم. دیگه تصمیم تو بگیر تا 10 دقیقه دیگه میرسم و تو روی خودم حرف بزن. پستچی برای مصطفی یه بسته میاره و مصطفی میاد از دست ذوالفقار میکشه و میبره. بعدم میره توی اتاقش و بسته رو باز میکنه و اسلحه و فشنگش رو در میاره و میگه من ضعیف نیستم، به همتون نشون میدم. ایشیل و کرای تو اتاق کار عبدالله خان هستن و ایشیل میگه چرا دم دقیقه راجع به پولت حرف میزنی؟ اندازه دفعه قبلی امروز بهت میدم ولی مدارا کن. کرای میگه نه، اون پول واسه من کافی نیست. من این خونه و زندگی که دارین رو دیدم. اینجا خیلی بیشتر از چیزیه که بهم وعده داده بودین. نورسما صدای جر و بحث ایشیل و کرای رو میشنوه و ایشیل میگه تو روی من وای میستی؟ کرای میگه من به خاطر شما آدم کشتم. یا پولی که حقمه رو بهم میدین یا همه میفهمن که شما پنبه خانم رو کشتین. نورسما در اتاقو باز میکنه و میاد تو و ایشیل با ناراحتی و چشمای از حلقه بیرون زده نورسما رو نگاه میکنه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفا ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم حتما کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.